سلام، امروز قراره 3 مدل تخم مرغ آبپز رو آماده کنم. 3 تا تخم مرغ دارم. روی هر کدوم زمانی که برای پخت نیاز دارن رو می نویسم. 5، 7 و 10 دقیقه. در یه ظرف مناسب مقداری آب بریزیم به طوری که روی تخم مرغ ها رو بگیره. به اون آب 1 قاشق سرکه سفید بزنید. سرکه از ترک خوردن تخم مرغ ها جلوگیری میکنه. وقتی که آب به جوش اومد، تخم مرغ ها رو به صورت همزمان داخل آب بریزید. وقتی تخم مرغ ها رو داخل آب انداختین، تایمر رو روشن کنید. سر زمان 5 دقیقه، 7 دقیقه و 10 دقیقه باید تخم مرغ ها رو از داخل آب بیرون بیارید. سعی کنید پختتون از 15 دقیقه بیشتر نشه، چون اینطوری یک هاله سیاهی دور زرده رو میگیره که مزه خیلی جالبی نداره. بعد از اینکه تخم مرغ ها رو از آب درآوردین، اونها رو داخل آب سرد بذارین تا به پوسته تخم مرغ شوک وارد بشه و موقع پوست کندن راحت تر پوستش کنده بشه. تخم مرغ 5 دقیقه‌ای پخت عسلی یا سافت نام داره که پوستش یکم باید با احتیاط کنده بشه، چون سفیدش کاملا پخته شده اما زردش نپخته است. با نمک و فلفل سیاه عالی میشه. تخم مرغ بعدی که از نوع مدیوم یا نیمه عسلی هستش رو میتونید با یک قاشق ضربه بزنید روش یا حتی به میز بزنید و با چرخوندن تخم مرغ بین 2 تا کف دستتون باعث میشید که پوستش راحت تر جدا بشه. این تخم مرغ هم از نوعی هستش که فکر میکنم طرفدارای بیشتری داره، حالت نیمه عسلی هستش. سومین تخم مرغم که 10 دقیقه پخته، دیگه هر بلای خاصی میتونین سرش در بیارین، یا با قاشق ضربه بزنین یا به میز بکوبین. ولی اگر روی زمین یکم غلتش بدین، پوستش یه تیکه جدا میشه. این نوع پخت کامل یا هارد نام داره که دیگه زرد و سفیده کاملا با هم دیگه پخته شدن. امیدوارم این ویدیو براتون کاربردی و مفید بوده باشه. لطفاً اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید.